حدود 2 هفته است که من دارم با امیرحسین تمرین میکنم و امیرحسین همینجوری که حدس میزدم و پیش بینی میکردم خیلی خوب داره به من راه میاد و توی زدن حرکت و توی پیشرفت فکر کنم در آینده پیشرفت خیلی بهتری رو ما ازش ببینیم. خیلی خوشحالم که تو این 2 هفته تونستم وزن کم بکنم. تقریبا هفته 1 کیلو وزن کم کردم. البته 1 کیلویی که به قول مربیمون چربی هستش. 2 کیلو چربی کم کردم. انشالله که همینجوری برم جلو و وزنم به اون وزنی که میخوام ایدئال برسونم و تمرینات جدی‌تر بگیرم. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر، برای انسان بهره ای جز سعی و کوشش او نیست و اینکه تلاش او به زودی دیده می شود. خداوند به زودی بعد از سختی ها آسانی قرار می دهد و اینکه تلاش او به زودی دیده می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی به امید تو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول به نام خودت و به امید خودت که امید همه‌ای. به امید خودت که اراده‌ای بالاتر از اراده تو نیست. به امید خودت که حواست به همه است، نه فقط اول، دوم و سوم و همه مرتبه ها هم. به نام خودت، چون اول و آخر فقط خودتی و خودت. بسم الله الرحمن الرحیم. چند کالری. امروزه دغدغه خیلی از آدم ها، علل خصوص جوون هایی که در شرف ازدواج هستن، اضافه وزنه. عده‌ای کلی هزینه میکنن و عمل میکنن، عده‌ای هم کلاً بی هزینه تموم میکنن و کمخوری میکنن، عده‌ای هم ورزش میکنن و سبک زندگیشونو کلاً تغییر میدن و همه اینا زیر سر چیزی نیست جز کالری. سعید گنجیزاده اجرای این برنامه رو به عهده داره. سلام سعید. سلام. جمعه ها برای همه روز استراحته، اما برای گروه دوم از برنامه کالری یک روز سخت و نفسگیره. بچه‌ها دارن همچنان پیش میرن اما کالری هنوز به نیمه راه نرسیده. روز به روز تمرینات بچه‌ها سخت‌تر و فشرده‌تر میشه و این ماراتون تنها بین بچه‌ها نیست. مربی‌ها هم یه جوری درگیری این ماجرا هستن. اینجا شبکه سلامته و شما در حال تماشای برنامه کالری هستید. تمامی شرکت کنندگان در این برنامه با رعایت پروتکل‌ها قبل از ضبط و انجام معاینات و تست‌های لازم جلوی دوربین حاضر شده‌اند. تو این 2 هفته که من تمریناتمو شروع کردم، 2 هفته خیلی جالب برام بود، چون هفته اول خیلی برام سخت گذشت، چون یه مدتی بود ورزش نکرده بودم، خاطر عمل جراحی کم که داشتم خب نمیتونستم ورزش بکنم. احساس میکنم که یه مقدار ریفرش‌تر شدم، یه مقدار بهتر دارم عمل میکنم، سبک‌تر شدم، جنب و جوشم خیلی بهتر شده، حرکاتی که انجام میدم. خب هفته‌ای که گذشت من رژیممو جدی دیگه شروع کردم. حقیقتا فکر نمی‌کردم که
فکر کردم خیلی سخت‌تر از این باشه ولی اونجوری نبود، چون زیر نظر دکتر بود. من خودم که رژیم میگرفتم مثلا شامو کلا هضم می‌کردم و اینا، شبات خیلی گشنم میشد، ولی طبق برنامه دکتر عطارد خیلی اذیت هم نشدم، همزمان با اینکه کمیت غذام کم شده بود. تو این 2 هفته 4 کیلو چربی کم کردم. این خیلی مهمه. 4 کیلو وزن کم کردم فقط مهم نیست، چربی کم کردن خیلی مهمه. چیزی که خیلی برام عجیبه اینه که من هنوز با اینکه سایزن خیلی کم شدم وزنم پایین نیومده. اونم میگن که مسکه برای اولای ورزش همینجوری درسته، سایز مهمه نه وزن. فکر می‌کنم که درصد چربی بدنم هم کم باید شده باشه. میریم آقایمان چی برمون در نظر گرفتیم؟ استاد خوردن پیتزاهای نامرتب. آقای سالمی، خود این بازی کن. نم داشت شکل پیتزا به خودش میگرفت که با برنامه ما آشنا شد. رضا جون سلام، چطوری؟ چه خبر؟ چطوری؟ آماده ای؟ بریم رضا، امروز میخوام 2 تا تمرین واسه گرم کردن داشته باشی. رفتی دستگاه روینگ، یکی دستگاه روینگ، یکی هم تراستره. به نظرم بکنیدش تو 2 تا حرکت رو انجام میدی که تمامی عضلات رو درگیر کن. شروع کنیم از این؟ از این شروع کنیم. نیاز نداره که دوباره بگم. میشه این؟ آره. خب بذاری زمین. قبل از اینکه اول باید پاتو ایمنی خیلی مهمتره. آقا سالم میشینی نه چقدر خوش تیپ میشی. اجرای حرکت این تو ایس این سفتش کردم. بیا جلو. بیا خب اوکی اون کی؟ خب صاف کن. این عروسک هایی بود جلوی مینیبوس میذاشتن روشن میشد. خب شروع کن. خوبی که این دستگاه داره می‌بینی چیه که یه تمرین سوخت سازیه. بله. در کنارش هم زانو درگیر میشه، هم لگن درگیر میشه، هم شونه و هم آرنج. تقریبا تمامی عضلات بدن تو درگیر می‌کنی. لگن سرعت کمتر کن. تنفست خیلی مهمه چون واسه گرم کردنه، نباید به خودت سختی بدی. شدت تمرین دست خودته. هر چقدر محکم‌تر این دستگاه رو بشیشی بیشتر بهت فشار میاره. عالی. استاد چونه تکمیل این حرکت یه حرکت دیگه بهت میدم، چون توی این حرکت پات درگیره، بله، پشتت درگیره، جلو بازوت هم درگیره. فقط میمونه سرشونه و پشت بازو. سرشونه پشت بازوت هم یه حرکت بهت میدم به نام تراستر که ترکیبش با این حرکت یه گرم کردن عالیه. خب 30 ثانیه دیگه این رو بزن، چون میخوام اینو تو چند تا راند انجام بدی. اینو انجام میدی، بعد میای تراستر رو انجام میدی و دوباره میری همین دستگاه رو اجرای حرکتشو داری. تنفسه عرقت قشنگ در اومد. سس قرمز عالی. امیر حسین چطوری؟ چرا موهاتو نزدی امیر حسین؟ عمو آخر با کمک من این موها امیر حسین یه 10 دقیقه توضیح بزن. چی دلتون خواست حرکت کششی انجام میدیم و میریم طبق ورزش. نگاه کن عمو رو، چقدر ترتمیز، چقدر شسته رفته. رژیمت رو رعایت کردی؟ آره تا جایی که تونستم یه حسابی رعایت کردم. زمان باید بدی فقط. نه سرما خورده نه بستنی خورده، فقط موهاشو بزنه دیگه بهترین پسر دنیا میشه. تمریناتی که امروز برای امیر حسین دارم بیشتر هوازیه و این ورا نگاه کن. روی آمادگی جسمانیش کار میکنه. سخت رژیم گرفتن یا نه؟ نه راستش رژیمی که دکتر عطارد دادن خیلی سنگین نیست. خوبه. ولی خب وزنم هم خیلی نیومده. ببین مهم اینه که اول سلامتی داشته باشی همیشه تو ورزش، بعد اندام خوب. و تو با این ورزشی که داری میکنی سلامتی خیلی کالری خودتو بیمه میکنی دیگه در اصل.
ولی خب میخوام وزنمو بیاد وزنم بیاد پایین. زمان باید کجا باید بیمه کنی؟ بعد تو این 6 ماه مطمئن باشی خیلی عوض میشه. تو 6 ماه خیلی عوض با میشه. کرونا چیکار میکنی؟ دوست شد. یه قرنطینه تو خونه. دستگاه پنچر شد. بیده بهتر که این صدای بره. بیام جلوتر تونتر خوبه. بیا عقب‌تر آروم‌تر شد. کیه؟ الهی امیدت اومده. امروز میخوان چیکار با تو بکنن؟ ما روزهای قبل چیکار باید میکردن؟ ورزش میخوای کنی دیگه. کالوری بیا بالا. منم بیام. خیلی دیگه 7-8 تاست مانده. حالا منم روشن کن اوستا. انشالله که بتونیم تو این 6 ماه ممرضا رو به اون سطح آمادگی بدنی برسونیم. وای نداره آقا. برو بریم 10 شد دیگه. 10 ساعت خوبی اتفاقا 10 ساعت. آفرین مربی. بکشش. بخوشش. برو ماشاءالله عالیا. خیلی مربی قشنگ معلومه از صبح 10 نفری رو کشته رو اینترنت میده. اینجوری که من حدس میزنم. آفرین. باریکلا پسر. برو باریکلا. همینو یه دهن خالی کن. یه دهن خالی کن. بدو. آفرین. الان میتونی بخونی و بدوی؟ برو باریکلا سیسنی. آفرین. دست کت بزن. اشونو کمک بدی. باشونه دست نزده بودم ولی میزنم. باشونه دست نزده بودم ولی میزنم. میگفتید ما با این وضعیت نمیومدیم لباس چیزی. ببخشید خلاصه دیگه. خیلی خوش گذشت. الان داره میاد. از کجا؟ برس به من. برس. قلب برس باریکلا. یه چیزی گفت یا تو دلت من شنیدم. بریم شروع بیچاره. یکی از چیزایی که تو این راه باید مد نظر قرار بگیره هزینه هایی که ما باید برای موفقیت پرداخت بکنیم. موفقیت بدون پرداخت هزینه ممکن نیست. حالا این میتونه زدن از تفریحات باشه، حذف غذاهای مورد علاقه‌مون باشه، حذف برنامه‌های مورد علاقه‌مون باشه، بستگی به این داره که هدفمون چیه. خب اینجا الان هدف ما لایف استایل، سبک زندگی صحیح، غذا خوردن و ورزش کردن به طور عمده. هزینه‌هایی که باید پرداخت بکنیم اینه که باید از یه سری چیزایی که دوست داریم بگذریم و یا میزانش رو نصف و یا حتی 1/4 بکنیم. باید از برنامه‌های دیگه‌ای که دوست داریم بگذریم تا بتونیم به ورزشمون برسیم. این هزینه‌ها رو که پرداخت بکنید در واقع هزینه نیست، سرمایه گذاریه برای اون چیزی که در آینده می‌خواید بهش برسید. مثل گروه اول، گروه دوم هم تمریناتشون رو با انگیزه شروع کردن، اما باز هم ما شما رو فراموش نکردیم و یک سری تمرینات رو برای عضلات شکم که یکی از قسمت‌های مهم بدن هست رو براتون در نظر گرفتیم. حرکت اول دست‌ها رو از بالای سر میاریم کنار باسن قرار میدیم و برمیگردیم به طرف عقب. دست‌ها رو از بالای سر بلند می‌کنیم و کنار باسن قرار میدیم. پشت و کتف‌ها رو از زمین حدود 20 درجه بلند می‌کنیم و به حالت قبل برمیگردیم. حرکتی که برای تقویت عضله شکم هستش و بسیار توجه کنید به این عضله مرکز ثقل و نقطه میانی بدن شما باید همیشه قوی باشه. یکی از عضله‌های حمایت کننده ستون مهرتون هستش. عالی. 1 2 1 2. ممنونم علی. برمیگردیم به برنامه. مارزا دنبلا رو بلند کن. خب مارزا این بلند کردن مشکل داشته، مثل همون روشی که گفتم. من کمرت خمه. این دفعه رفتی اشکال نداره. بیارش رو شونت. اسکوات میشینی، بلند میشی، دستاتو میبری بالا. بشین. یادش بخیر. خب الان یه مشکل داری، همون مشکلی که تو اسکوات داشتی. لگنت قرار شد بره عقب و بعد بره پایین. بره عقب. آها. خیلی زیاد نشستی، کمتر بشین. لگن عقب. ما چاخ‌ها لگن داریم بلند شو که نگه داره بالا رو.
تموم شد. یه بار دیگه. خیلی میشینیم آقا رضا، کمتر باید بشینیم. عالی عالی. ما یه ذره پاهاتو بازتر هم میتونی بکنی که راحت تر بزنی. یاد روزگاران خوشی میاد بشین که مربی بودم. مرسی. و یه شاگرد بیشتر نداشتم. عالی. توی این حرکت هم سرشونه‌ها درگیر میشه هم پشت بازو. همه در جا کناری که میان میشه. تنت و پایین تنت هم درگیره. من که قلبم درگیر شد. برو بالا. یه دونه دیگه آخری. بریم بالا. میخوام یه بار دیگه همون رو انجامش بدیم و دمبلا رو بذار سر جاش. این دفعه خیلی بهتر. تو تمرینات و روشی که من استفاده میکنم زیاد معادضا تمرینات تداومی انجام نمیدیم. این مثلا نمیره روی تردمیل 40 دقیقه فعالیت هوازی داشته باشه. معمولا از تمرینات تناوبی، تمریناتی که شدت رو کاهش و افزایش بدیم، به اصطلاح بهش میگن اینتروال، استفاده میکنیم. همینم باعث میشه کالری سوزی و چربی سوزیش بیشتر بشه. حتی بعد از جلسه تمرینی هم این کالری سوزی و چربی سوزی ادامه داره. تمرینات تهاجمی. تمرین استپ قبلا انجام دادی. جهت چی؟ هماهنگی عصب و عضله. سوخت و سازت هم میبره بالا. بریم یه ذره جابجاش کنم، اینجا یه ذره زیرش تاپ داره. برو سرسینه بالا. برو. عالی. یه تمرین خیلی خوبه واسه هماهنگی عصب و عضلات. می‌دونی هماهنگی عصب و عضله بره بالا چقدر کیفیت زندگی افزایش پیدا می‌کنه؟ چقدر؟ خیلی. عالی. عالی عالی. مرسی پسر. مرسی پسر نیست ولی خیلی خوب. مرسی مرد. این که جلو رو نگاه می‌کنی عالیه. اصلا مرد باید نگاهش به جلو باشه. عقب رو نگاه کنه زشته. ممنون. هماهنگی عصب چشم با عضله کافیه آواز. کافیه. امیر حسین میری داخل کش، من از پشت میگیرم میام روی استه. امیر حسین کش حرکت رو میخوام بین 30 تا 60 تکرار انجام بدیم. خب چرا بره داخل کش؟ برم داخل. برو داخلش. سعی کن کش رو هوا نگه دار. آها. بتازونم. دمو بازم. اوی کلا. اوی کلا. میشماری خوده؟ نه. برو 30 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 میکشم عقب‌تر که فشار بیشتر به کارت شه. برو 5 تا. مربی زیاد نکش عقب‌تر. میخوره بهت خودت کالری و دیوار یکی میشی. 7 8 9 10 خوبه. کشه رو ببند به دیوار. خیلی آسونه حرکت آسونیه. کاری نداره واسه. الله اکبر. کالری. برو بالا. 1 2 بالاتر. 3 آفرین. 4 کنترل رو وزنه. 5 کنترل رو وزنه. 6 کنترل رو مبله. 8 9 بازو درگیر شه. نمیبینم درگیر رو مبل نیست. شاید افتاده زیر میز. 2 بنداز رو اسکات. بنداز رو اسکات. برو بریم. کنترل رو ندید میخواد بزنه اخوان. عرضشونه. بیا پایین قشنگ. باسن آقا. بگیر باری کرده. 1 2 پای زد جمع کرد. 1 کوچولو آفرین. 3 آفرین پسر. 4 پایین تر بشین. 5 ما داریم رو 3 تا فاکتور کار میکنیم: قدرت، استقامت، از 4 تا فاکتور، سرعت و چاقو. خدا برکت. کاش صداقت هم فاکتور میکردیم. حالا به هر کدومش داریم یواش یواش نزدیک میشیم دیگه. یواش یواش. آفرین. برو بریم. 1 حالا یواش یواش. 1 بزن داخل. دست بره. سرسینه بالا بگیر. 2 سرسینه بالا. 3 4 5 6 برو بریم. سری فایده نداره. سریعتر. از اتاق فرمان فرماندن که دست نزنید. 2 کنار.
3 برو وسط 4 بدنش خوبه ها 5 بدو باری چیو میخواد بدو سری 6 7 8 1 2 3 4 برس به من رو برو بریم سرعت برو بالا جامپ میکنی میشینی رو اسکاتا برو بریم 1 پایین نگردار آفرین رو پنجه فقط پنجه رو درگیر میکنید. این هفته واقعا تمریناتون کالری سخت بود. من واقعا فکرشو نمی‌کردم از بغل میزنی بلند از بغل میزنی بلند از بغل نزنی کامل درگیر میکنی میچرخونی بالاتن درگیر نرم از بغل میزنی 3 تمام توان 4 5 6 7 به ترکونی جایزه داری 9 10 1 2 3 4 الان ما بودیم همسایه پایینی میامد بالا رو آقا چیکار دارید میکنه بکنم زنگشون رو زدن همسایه پایینی بلند شو راه رو وایسادن نداریم راه میریم ابینی بگیر دهان خالی کن ابینی بگیره دهان خالی کن باریکلا خیلی نفس گیرونی واقعا تمرینات استقامتی بود خیلی قسمت توپ شیکم که داشتم میرفتم خیلی عجیب بود. یکی از صحبتایی که با مربیای عزیزمون دارم بحث رفتار با ورزشکاری که به خصوص توی سن بالا برای تناسب اندام حالا یا برای بدنسازی و یا چیزی شبیه این خیلی شخصیت مربی و شیوه برخورد شیوه توضیح مسائل میتونه اثر داشته باشه روی اون کسی که اومده به عنوان ورزشکار به عنوان یادگیرنده یه چیزی یاد بگیره و انجام بده و به خود نیستش که بزرگان ما گفتن چوب معلم رو بود زمزمه محبتی جمعه به مکتب آورد طفل گریز پای را. اگه مربی رابطه خیلی خوبی رو حس خیلی خوبی رو بتونه توی شاگردش ایجاد بکنه اون همیشه منتظر اون ساعتیه که به باشگاهش میرسه. از اینکه بیننده کالری هستین سپاسگزاریم. تمرین بعدی که براتون در نظر گرفتیم دست‌ها رو مشت می‌کنیم کنار گوش قرار میدیم و هر آرنج رو سمت زانوی مخالف میبریم کتف اون طرف رو از زمین بلند می‌کنیم و برمیگردیم سر جای خودش 1 2 1 برگردیم روی زمین 2 عالی 1 2 توجه کنید که تو این قسمت ضمن اینکه عضله شکم درگیر هست عضلات مورب شکم هم فعالیت دارن. عالی خیلی خوب 1 2 ممنون علی جان برمیگردیم به برنامه. شبیه سازشو میتونی تو خونه هم داشته باشی. یه کشه این قدرت کشسانی داره. یعنی چی؟ یعنی الان فشارش با فشار الانش فرق میکنه. هر چقدر بیشتر کشیده بشه مقاومتش بیشتر میشه. خب ما میخوایم از این دستگاه استفاده کنیم هم عضلات جلوی بدنمون هم عضلات پشت بدنمون. شلوار منم اینجوریه مربی. هرچی بیشتر میکشم حالا اگه تمرین واسه سخته میای جلوتر. اگر آسونه میری عقب‌تر. برای تقویت عضلات پشت در نره یه وقت خیلی از این دستگاه میترسم. این یه تمرینه. تمرین بعدی هم حالا جلوتر بهت میگم برای عضلات زیر بغل. تنفست قسمت سخت حرکت باز. دوستان تو خونه میتونید این دستگاه رو داشته باشید. آسونه میری عقب‌تر تمرین رو سخت‌ترش می‌کنیم. تازه اونجا وزنه رو ما میتونیم جابجا کنیم. من وزنه رو واسه جابجا می‌کنم میارمش بالا راحت بشه. اجراش رو شروع کن. 2 تا شلوار میبندید به دیوار بعد از یک طرف میگیرید و میکشید. صاف باشه دستا صاف. یه ذره برو عقب محمدرضا. هر چقدر این شلوارها رو بیشتر بکشید آرنج بالا برو قوی تر میشه. این پسر یک بار بهش میگیره. این پسر نیست آخه. عالی. این پسر نگی بهش هم میگیره. مرسی. فقط تنفست الان مشکل داره. برعکس میبری عقب بده بیرون. ما اون سری یه بار بهش گفتیم کلی پیتزا گرفت.
برعکس محمد رضا وایسا، میری عقب بازدم کن. من وجدان بیدارتم محمد رضا. میری عقب بده بیرون. آها درست همینه. میدی عقب بده بیرون. آرنج بالا. چجوری یعنی؟ وایسا فکر کنم. استراحت آقا. استراحت. همین رو یه ست زیر بغل، یه ست عضلات همون سمتی میدید. 5 کیلو تقریبا تونستم کم بکنم. اون چیه جلو؟ استاندارد بشه. ولش میکنی تو کافی شاپ کم کردن فکر کنم استاندارد باشه. حالا توکل به خدا ادامه میدم تا ببینم تا چقدر میتونم این کارو انجام بدم. خب امیر حسین میریم سراغ حرکت بعدی. کالری. حرکت بعدی روی عضلات پا و سرشونه تاثیر میذاره. ببین دست چپ تو صاف میگیری، بدن صاف، پامو نگاه کن، پنی زاویه میشینی. 1 2 چه حرکت سختی. هر طرف هر دست تو بین 12 تا 15 بار تکرار انجام. خب بشین. مربی باشگاهتون کجاست؟ منم میخوام بیام اینجا. دستتو میکشی بالا. 1 دمو بازم. بالاخره هر کسی را بهر کاری ساختند و مربی حرکات مخصوص خودش رو داره آموزش میده. 6 7 8 9 10 1 2 خوبه، عالی. عوض کن. تمرینایی که من مثلا کردم این مدت بسیار خوب بوده، چون حالا بیشتر دارم روی آمادگی جسمانیش کار میکنم و تمرینات هوازی که ان شاءالله نتیجهش رو زود میگیره. ما این حرکت رو 3 دفعه زدیم، میریم سراغ حرکت بعدی. بریم. نه با چقدر آسون بوده. آفرین. پروتکل‌های بهداشتی. تونستم و 40 درجه دارم. برو بالا. پای بغل. پای بغل. 1 2 3 4 5 6 7 سرعتش خوب شده خودی. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 تو بغله. تو بغله. نه اینجا. آفرین. بریم. رو 1 هزینه جلوی مدرسه ما بودن. آفرین. 3 برو باری کلا. کلاسورشونو بغل میکردن اینجوری تا خونه راه میرفتن. 5 تو بدن. 6 آفرین. عمود دیگر رو. 7 آفرین. 8 عالی. خوبه. برگرد. بریم همینا. 1 2 جای پاتو نگاه کن. منو نگاه کن. جای پامو نگاه میکنم کجا میذارم. میشینم. زانو نزنه. زانو جلو نره. بدن عمود دیگر رو بده عقب. کیا دوستاشون اینجوری میرفتن مدرسه؟ بشین بنداز. رو. بدو. سری. وای واقعا نمیتونم رفتم. وای منم. گرفت اینجا. کجا؟ اونجا. بعد خونه هاتون بخوابی. نه ما که خوابیدیم تو اومدی بابا. ببند. دست جابجاشه. آفرین. چه حرکت سختیه. دیگه نمیشه. بلند شو. ای بدو. سری نمیتونم نداره. برو باری کلا. عالی. 5 تا. 1 آفرین پسر. واقعا نفس. برو بریم 3 تا. سری بجم باری کلا. سری. کم از این مربی داره خوشم. مربی یعنی آفرین پسر. عالی. 2 آفرین پسر. یکی دیگه 3. بیا جلو آینه. این حرکت تمرکزی ها. دقت کن. 1 2 نگه میده. 1 2 نگه میده. برو بریم ببینم. سرعت. بالا نگه می‌داری. 1 2 بالا نگه دار. حالا پای بعدی. آفرین. بالا نگه دار. تا میتونی بالا نگه دار. آفرین. سرعت. نگه دار. برو بریم. سرعت. نگه دار. دست چی میگه؟ بجم سری. چرا یه چیزایی داره میگه. بریم با من. دست. 1 بالا نگه دار. ماشاءالله مربی. بیشک اونی که داره نفس میزنه در حال تمرینه. بعد نفس میزنی. الو 15 یکی مرده ولی میخنده. یکی از راههایی که واسه تناسب اندام بهش نیاز داریم یک برنامه اصولی غذاییه که اونو دکتر تغذیه بهتون میگه.
ولی قسمتی که به روانشناسی مربوط میشه بحث متعهد بودن به اون برنامه‌ای که انجام میدیم که با تقویت اراده صورت میگیره و همونطوری که میدونیم باید یواش یواش حرکت بکنیم تا به اون چیزی که میخوایم برسیم. در نظر بگیرید 2 شاگردی رو که هر دو همیشه نمره ریاضیشون 10 میشه. با هم دیگه تصمیم میگیرن، یکی میگه من بعد این دفعه 20 بشم، اون یکی میگه من میخوام این دفعه 13 بشم. زمانی که نمره ها میاد، اونی که میخواسته 13 بشه میشه 13.5، اونی که میخواسته 20 بشه شده 19. اونی که 19 شده احساس شکست میکنه، اونی که 13.5 شده احساس برد و پیروزی، چون فراتر از هدفش رفته. پس نگاه بکنید تعیین هدف عاقلانه و منطقی، نه اینکه فقط عاقلانه، منطقی میتونه کمکمون بکنه تا گام‌های کوچیک رو صحیح برداریم و در نهایت منجر بشه به یک گام اساسی. در ادامه تمرینات شکم حرکت بعدی رو با هم میبینیم. دست‌ها کنار باسن، سعی میکنیم کف دست رو به طرف بالا بگیریم و دست رو نزدیک کنیم به قوزک پا. اما به این نکته توجه کنید، هر چقدر حرکت شکم رو شما انجام بدید نمیتونید شکم خودتون رو کوچیک کنید. این حرکت باعث تقویت عضله شکم میشه، اما تمرینات ورزشی مداوم و طولانی و تغذیه مناسب باعث میشه که چربی شما به خصوص در ناحیه شکم از بین بره. این حرکت فقط باعث میشه که عضلات شکم شما تقویت بشه و کمک بکنه به ستون مهرتون که در وضعیت بهتری قرار بگیره. 1 2 بریم به سمت قوزک پا. برادم کشتن های های، سرش شکستن های های، خینش ریختن های های، خینش ریختن های های. برمیگردیم به برنامه. بعضی موقع محمد رضا انگیزه‌شو از دست میده، نه اینکه انگیزه کلیشو، توپه چرا خار داره، سر کارش فشار زیادی بهش وارد شده، تغذیه‌اش خوب نبوده، هر دلیلی دیگه داره، انگیزه اون جلسه تمرینی رو نداره. من معمولا از یه سری روش‌ها استفاده می‌کنم، بهش میگن تمرینات مشارکتی. خودم رو مشارکت میدم با محمد رضا، با هم دیگه تمرینی انجام میدیم ترکیبی که باعث بشه انگیزه پیدا کنه برای ادامه راهش، برای یه جلسه رو به پایان رسوندن. محمد رضا بعضی وقتا که فکر می‌کنی انگیزه نداری، به این توپ رو بگیر تو دستت. بگو الان یه ذره بی‌حالم، خودم یه جوری تغییرش میدم که انگیزت برگرده. این توپه یکم بزرگ نیست برای ایجاد انگیزه. شاگردون میگه چیه؟ یکی از تمرینات مشارکتی استفاده کنه. یه تمرین مشارکتی. پشتتو بکن به من. اوه تکیه بده. تکیه. آها. رضا اینور نگاه کن. میای توپو از من میگیری، من نمیدم. اینور بهم تحویل میدی. اوکی؟ بریم. برو. آها. عالی بسر. مرسی. چقدر عالی. خیلی خوب. عالی. الان سر این توپ کدوم ورشه؟ از برعکسش کنیم. بریم. محمد رضا برعکس شد. محمد رضا هول شده. محمد رضا کیفیت زندگی تغییر کرده نه؟ بله. این چیه بادش کرده؟ سرکار ورزش اصلا واقعا تفاوتی داره زندگی. روز اول که دیدمت احساس کردم که یه ذره که راه میری، نه وقتی احساس میکنم که یه مقدار جنبشم زیاد شده، یه مقدار بدنم راحت‌تر حرکت می‌کنه، حالا بهترم میشه، خیلی سعادت‌تر. تمرینی که انجام دادم واقعا شده یه مقدار خسته شدم و یه مقدار انگیزه‌مو از دست می‌دادم به خاطر اینکه خب بخاطر مشغله کاری که زیاد دارم اینا، ولی هیچ موقع دوست ندارم این مشغله کاری من تاثیر بذاره رو ورزش من. کاراتم دیدی. خودم انجام میدم. همین این حرکتی که می‌خوام بزنیم به عضلات پشت پدال. ببین خیلی راحت و شیک میای این زیر. فکر کردم مثل واکر باید راه بره باش. می‌بینی سینه صاف، کمر صاف. یه بالا 1 اوه 2 نه آسونه. این حرکت رو تو هر چقدر که میتونی، هر چقدر که در حد توانته بزن. من الان فعلا باید روی قسمت تمرینات هوازی و آمادگی جسمانی امیرحسین بیشتر وقت بذارم تا تصویر بهتری داشته باشه. خب ببین کالری انگار رفتی تو چال مکانیکی، 1 یهو میبینی پیچ کارتر رو نبسته شاگردت، میای بالا با کله میزنی تو کارتر، با کله میزنی تو کارتر، با کله میزنی تو کارتر، بعد هیچ صدا میکنی میگی که چرا این پیچو نبستی، چرا این پیچو نبستی، بعد اونجا شاگرد کار دستش میاد که ببنده. بیا بیرون نرو چال، ماشین بره. این هم رد کرد. این سراغ حرکت بعدی.
2 پایین کنترل 3 بیاد چی بالا نزن 4 5 6 7 8 9 من جای تو خسته شدم. ما اینجا ورزش نمی‌کنیم، ما اینجا تمرین می‌کنیم. آفرین. من همیشه همه شاگردام میگم من ورزش نمی‌کنم، من تمرین می‌کنم. فرقش شما رو چیه؟ میبرم بالاتر، هی مرور می‌کنم که سطحتون رو ببرم بالاتر. ممنون از شما. ممنون از شما مربی. عالی شما. اینجا. برو بریم. برو بریم 30 ثانیه. برو بریم. 1 پایین بگیم. 2 4 3 4 7 سطح بالا 8 به جون 1 2 بیبره کن 3 4 پایین بگیم 5 بجو پایین بگی 2 3 پایین بگی بیا با من پدر پسر شجاع برو بریم اینجا مرد قشنگ مرد. برو سرعت بده امشب اگه تونستی بخوابی زنگ بزن به من، هر چی بهت گفتم و به خودم بگو. به این میگم ورزش. بیا با برو بریم مربی به خاطر ما ببخش. بیا بالا به خاطر بینندگان. بیا بالا واقعا بیا بالا 5 برو بالا 5 تا قوی ها 2 ما اینجا ورزش نمی کنیم، جنایت می کنیم. آفرین بسر عالی شید باریکالله خیلی خوب. یکی دیگه بیا بالا رو بیا بالا 1 برو بریم بده من 5 تا وای نمیتونم بجون بسر نمیتونم اونجوری اصلا نمیتونم. خیلی از آدما زمانی که اقدام میکنن برای کم کردن وزنشون یا متناسب کردن اندامشون، اون مثلا اون برنامه غذایی تو ذوقشون میزنه و فکر میکنن وای چه کار سختیه. جمله های جالبی که بچه‌ها میگفتن این بود که من که اینجوری سیر نمیشم. خب اگه قرار باشه سیر بشیم که دیگه وزن کم نمی‌کنیم. باید به این توجه داشته باشیم که باید یه سختی‌هایی رو بکشیم تا یه هدفی برسیم. یه چیزی جالبی که یادم اومد این بود که یه آدمی که خیلی هم وزنش زیاد بود، وقتی یه نفر دیگه دیده بود که کلی وزنش کم شده، برگشت بهش گفت چی خوردی که لاغر شدی؟ بهش گفتیم عزیز من ایشون چیزی نخورده تا لاغر بشه، نه اینکه چیز بخوره که لاغر بشه. امیدوارم تا اینجای برنامه خسته نشده باشید. ادامه تمرینات شکم رو با هم دنبال می‌کنید. برای اینکه قسمت پایینی شکم رو درگیر بکنید، دست‌ها رو کنار باسن قرار بدید، پا رو خیلی جلو نبریم. علی جان پا بیاد بالا و برگردیم سر جای خودش. باسن از زمین جدا میشه و سعی کنیم توی حرکت کتف‌ها رو از زمین جدا بکنیم. برای اینکه هر چقدر کتف‌ها بالاتر بره، قسمت کمر به زمین میچسبه و شما در قسمت قوس کمر دچار آسیب نخواهید شد. این حرکت رو میتونید باز هم تو 4 ست 16 تایی انجام بدید و قسمت پایین شکم رو تقویت کنید. عالی. 1 خوبه تا همینجا. 2 3 بسیار عالی. ممنونم علی جان. برمیگردیم به برنامه. خب محمد جان بیا ادامه کارو بریم. این دفعه از همون کش. چرا من این تمرین دارم به یاد میدم؟ چون میتونی یک کش رو بگیری تو خونه، وصل کنی به دیوار یا به در. دیدید گفتم کن. اون تمریناتی که انجام دادیم پول بود. یعنی چی؟ یعنی رو به کش بودیم. تقویت عضلات پشتمون. الان چی میشیم؟ آفرین. پشت پوش میشه. آفرین. پوش میشه. چیکار میکنیم؟ تقویت عضلات سینه. از تنفس نکن یاد بگیر. نکن. بریم. پوش. بریم استاد. یه گام بردار چون الان مقاومتش خیلی کم. دور جلوتر بزن. ببین جمعش میکنی. باید صاف بدی بره جلو. صاف بده بره جلو. جلوتر. آها. عالی شد. پوش.
خیلی خوب کافیه. باید بری دوباره سراغ تمرینات خوب. این چند وقته که گذشت تمرینات خیلی خوبی داشتیم، ما تمرینات هوازی داشتیم، تمریناتی داشتیم که استقامتی بود، تمریناتی داشتیم که تون بگو الان بیستا رو میارم. من یه مقدار روونتر کارم انجام بدم. البته تمریناتی که بعد من مربیم در نظر میگیره متناسب با وزنم بود که زیاد به سلامتی من ضرر نزنه و تونستم این تمرینات رو به خوبی انجام بدم. خب این جلسه هم تموم شد. محمد رضا خوب بود. تمریناتی که یادگیری میخواد. محمد رضا خیلی تمرینات یادگیریش خوبه، خوب میگیره، خوب درک میکنه و این ولم نمیکنه. حس انرژی خیلی خوبی به من میده محمد رضا. به منم اینجوری باشه انرژی خوبی میده. تشویق میشم که از حرکات و آموزش‌های بیشتری استفاده کنم. امیر حسین حرکت بعدی که میخوام بزنی پرش رو نیز است. میخوام قایق سواری کنم. آها ببین پاهاتو میاری بالا. اون حرکت یه خیلی سخت. 2 3 4 چند بار قایق سواری کردی آخه یه جور مثل قایق سواری انگار هر روز. تا الان که مشکلی با امیر حسین ندارم چون زمان میدونم که به مرور زمان امیر حسین یه پیشرفت خیلی خوبی میکنه و یه ملوان خوب ازش در به هدفش برسه. خب پا بده به سمت بالا، نفست هم حبس نکن توی برو. کدوم دریایی سربالاییه؟ نه باید انقدر پارو بزنی تا به خشکی برسی. اگه سنگینه باید میتونم سبکتر بیام امیر حسین. نه زخیمه استاد نازکتر بیار. خب بذار زمین بلا فاصله با این سرعت رو بیشتر کن. آره این بهتره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 خوبه. بادبانا رو بکش. آها نداشت باد. من الان نگرانی ندارم نسبت به امیر حسین. منم ندارم. مهمترین هدفی که من الان برای امیر حسین اینه که سلامتیش برای مهمه و دعا کنیم براش. به مرور زمان مطمئنم که وزنش میاد پایین و به اون هدفی که میخواد میرسه. خب 1 2 3 بده من 1 2 کالری 2 دستی پرت کن امیر حسین. 1 2 3 عمو. یکی دیگه. حالا دوباره 1 2 3 عمو. خب از اون ور برو 1 2 3 عمو. 1 2 3 عمو. این حرکت رو میتونید با برادرزاده هاتون تو خونه انجام بدید. یکی دیگه. برو. 2 تا دیگه. 1 2 3 عمو. مربی بسیار پر انرژی داریم. 1 2 3 تمام. خوبه آفرین. آی خدا مردم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله. آخریشه. الان تو بهشتی بلند شد. اوه نه هنوز زنده ای. جانم من نیستم. آرزو نرسیدی. بیا باری کلا بلند شو باری کلا بلند شو میریم میدویم الان. بیا باری کلا. بیا بریم ببینم. اوه خوش میدی آره. بیا کارت داری. برو مربی من 2 تا چکم مونده از پارسال. بیارم اینجا یکم ورزش کنه. برو بالا قور نزن. پولش هم نمیخوام من ببینم ورزش کردنشو کافیه. برو باری کلا. برو باری کلا. خیلی خوب. خیلی عالی بزنیم مربی شما هر چی بگی ما گوش میدیم. کدوم باشگاه اینجا بگید ما نیاییم. ما همون خونه میخوابیم ورزش میکنیم. ترسیدم دیگه چی نمیگم. مربی ماشاءالله ماشاءالله مربی ماشاءالله مربی ماشاءالله. ابینی بگه دم خالی کن. چه جوری؟ آها اینجوری. دست نگیری یا چیو؟ برو دست نگیری. فکر کنم داداشش اومد جلو چشش مربی. برو باری کلا. خوبه کم کن عالی. برو خیلی باری کلا. خوبه
خوبه. احساس میکنم سینه‌اش داره میسوزه. واسه یه عمر خوبه مربی. من بودم این فیلم هندی الان برمیگشتم ای مربی او بدره من خیلی سخت بود. نه بابا خیلی سخت. نه بابا کجا سخت. سپاسگزاریم از همراهی شما. حرکت آخر تقویت عضلات شکم رو با هم انجام میدیم. یادتون باشه که مجموعه حرکاتی رو که در هر جلسه ما به شما آموزش میدیم به خاطر بسپارید و اونها رو پشت سر هم انجام بدید. حرکتی رو که می‌بینید باز هم برای تقویت عضلات پایینی شکم هستش. یکی یکی پاها رو بلند می‌کنیم، زانو رو میاریم داخل شکم و برمیگردیم سر جای خودش. این حرکت برای افراد مبتدی هست، افرادی که کهنسال هستن و ورزش نکردن، آمادگی بدنی پایین‌تری دارن، میتونن این حرکت رو انجام بدن و کسایی که آمادگی بهتری دارن میتونن حرکت رو به طور متوالی، زانو داخل شکم، دامنه حرکتی بیشتر و حتما یادتون باشه که پشت رو از زمین جدا کنید برای اینکه قسمت ناحیه کمر به زمین بچسبه و قوس کمر شما تشدید نشه و باعث آسیب توی اون ناحیه نشید. 1 2 با آرامش و با تنفس حرکت رو انجام بدید. عالی. نفس می‌برید که انقباض خیلی خوبی در عضلات ناحیه شکم دارید و روز به روز این قسمت تقویت میشه. ممنونم علی. برمیگردیم به برنامه. جمعه هم تموم شده و بچه‌ها یه پله دیگه بالا رفتن. محمد امروز فرشید غافلگیرت کرد. آره تمرینات امروز خیلی سخت بود ولی خدا رو شکر حالم خوبه چون احساس میکنم که کم کم بدنم داره رو فرم میاد. و احیانا از این به بعد به جای ترازو میری جلوی آینه؟ نه فعلا زوده ترازو فعلا. امیرحسین تو چی از روند کار راضی هستی؟ راستش روزهای اول خیلی تغییر تو خودم نمیدیدم و فکر می‌کردم تمرینی که می‌کنم خیلی تاثیر نداره ولی الان دارم تغییرات حس می‌کنم و همین تغییرات داره برام تبدیل به انگیزه میشه. و دوباره محمد رضا شنیدم وزنت برات دردسر درست کرده. آره من اول فکر می‌کردم 130 کیلو ولی روی ترازو که رفتم 140 کیلو بودم استقامت. و هر چی ورزش می‌کردی می‌دیدی که وزنت داره بیشتر میشه. آره اول خیلی ترسیده بودم ولی وقتی فهمیدم آروم‌تر شدم. شما چطور میتونید حدس بزنید که کدومی که از بچهای ما از بقیه جلوتره؟ جواب‌هاتون رو برای ما ارسال کنید. دلگرمی ما توی این روزهای سخت شمایید و باز هم یادتون نره کالری عظیم که مخاطبین خوبی مثل شما داره به خودش میباله. باهاتون خداحافظی میکنم. تنتون سلامت. یا علی. علی یاره. گروه دوم هم یک روز پر از استرس رو پشت سر گذاشت. کالری رو دنبال کنید. تا یه پنجشنبه جمعه دیگه تنتون سلامت. خدا نگهدار. ماسک یادتون نره. یا علی جانا. که داری میری خیلی ساده است هیچی نیست خوشبختی ته مسیره این مشکلات چیزی نیست با سختی ها به جنگ تو هر قدم بخند هر مانعی رو که دیدی رو چشماتو ببند رد شو از هر چی که صدراته هر جا باشی خدا باهاته همیشه همراته برو جلو بساز هدف تو یه وقت نذاری ناامیدی بیا طرف تو میدونم سخت این را ولی هدف تو پسش بر میای به سختی یا غلبه کن خیلی محکم باش با اراده قوی مانع ضعیف صد راه تو نمیشه توکل به خدا تا آخرین نفس شرایط تو عوض کن واسه ی همیشه از هر چی که صدراته هر
هر جا باشی خدا باهاته همیشه همراهته رد شو از هر چی که صدراته هر جا باشی خدا باهاته همیشه همراهته رد شو از هر چی که صدراته هر جا باشی خدا باهاته همیشه همراهته